همه ما فکر میکردیم برگشت نسلیهان آتاگل با کنان ایمرزیوغلو یه شروع دوباره باشه، ولی وقتی کادیر توی یه مصاحبه ناگهانی اعتراف کرد همه چیز به هم ریخت. این اعتراف نه فقط قلب نسلیهان رو شکوند بلکه مسیر کاریش رو هم تغییر داد. همین ماجرا باعث خداحافظی نسلیهان از دنیای بازیگری شده. عده‌ای میگن فشار زندگی شخصی و اختلافات خانوادگی باعث شد نسلیهان تصمیم بگیره به طور موقت یا حتی دائم از جلوی دوربین فاصله بگیره. ولی واقعا چی پشت این تصمیم جنجالیه؟ عشق یا اجبار؟ تا آخر ویدیو همراه من باشید تا جزئیات بیشتر رو با هم بررسی کنیم. درود، من نیلوفرم و اینجا کانال ایران ترکیه. اگه دوست دارید از آخرین اخبار و حواشی سلبریتی ترکیه با خبر باشید یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید. بدون معطلی بریم که ویدیو رو شروع کنیم. نسلیهان که بچگی آرزوی بازیگر شدن رو داشت، با همه سختی ها و با حمایت خانواده‌اش این مسیر رو انتخاب کرد. اون برای رسیدن به آرزوش تلاش کرد و تونست تبدیل بشه به ستاره محبوب تو دنیای بازیگری. تونست تو سریال‌های موفق بازی کنه تا اینکه داستان عشق نسلیهان و کادیر از سر صحنه فیلمبرداری شروع شد. بین اونا خیلی زود یه ارتباط خاص شکل گرفت که خیلی زودتر از چیزی که تصور میشد به احساسات واقعی تبدیل شد. رابطه نسلیهان و کادیر برای خیلیا به یه الگو تبدیل شده بود، چون تو رابطهشون خبری از رسوایی یا حرکت نمایشی نبود. همه چیز واقعی به نظر میرسید. بعد نسلیهان با بوراک تو سریال کار و سودا همبازی شد و اینجا آغاز مشکلات و ناراحتی ها برای رابطه عاشقانه نسلیهان بود که شروع شد. کادیر به شدت از رابطه بوراک و نسلیهان ناراحت بود و سر صحنه فیلم برداری می اومد و با بوراک هم یه دعوا داشت که بچه‌ها من در مورد اینکه چی شد و چرا فاهری و نسلیهان با هم دشمن شدن و چه اتفاقایی پشت پرده افتاد یه ویدیو ساختم که لینکش بالای صفحه میاد. اگه دوست داشتید حتما میتونید ببینید. بعد از اینکه این سریال جنجالش تموم شد، نسلیهان و کادیر تو سال 2016 با هم دیگه ازدواج کردن. ازدواجی که به یکی از پرحاشیه ترین رویدادهای ترکیه تبدیل شد. مراسم عروسیشون کنار دریا برگزار شد و مثل یه قصه زیبا به نظر میرسید. ولی با وجود دوستی که کادیر با بوراک تو گذشته داشت و همکاری که نسلیهان با بوراک داشت، زوج فاهری و بوراک به این عروسی دعوت نشدن. بعد از ازدواج زندگی نسلیهان کاملا تغییر کرد و اون سعی میکرد زندگی شخصیش رو دور از رسانه‌ها نگه داره، تا اینکه نسلیهان دوباره با سریال دختر سفیر به دنیای بازیگری برگشت. این سریال تبدیل شد به یکی از سریال‌های محبوب و موفق تا اینکه نسلیهان زمانی که در حال فیلمبرداری بود خبر از جدایی نسلیهان به طور ناگهانی اومد. اکیپ فیلمبرداری اول به نسلیهان زمان داد تا به سریال برگرده و سریال رو جوری پیش برد تا نسلیهان فرصت برگشت رو داشته باشه. ولی متاسفانه تیم فیلمبرداری متوجه شد که نسلیهان قصد نداره به سریال برگرده و گفته میشه دلیل این جدایی هم حسادت دوباره کادیر بوده. کادیر اجازه نداده نسلیهان تو ادامه سریال حضور داشته باشه چون از صمیمیت و رابطه نسلیهان و انگین خوشش نمیومده. ولی خود کادیر و نسلیهان گفتن که این حرفا شایعاته و نسلیهان بیمار شده بوده و به خاطر همین نتونسته که به سریال برگرده. برای طرفدارا این یه شوک بزرگ بود چون نسلیهان تو اوج حرفه خودش بود. بعد از این اتفاقا خیلی‌ها شک داشتن که آیا نسلیهان میتونه دوباره با همون قدرت گذشته به دنیای بازیگری برگرده یا نه. به نظر میرسید که کادیر از اینکه بخواد نسلیهان با بازیگرای مرد دیگه تو سریال هم بازی باشه اصلا راضی نبوده و به نسلیهان گفته بوده فقط تو سریال هایی که خودم باشم میتونی بازی کنی. اتفاقا توی یه سریال مشترک به اسم در انتهای شب هم با هم بازی کردن که تو اون سریال هم خود کادیر معشوقه نسلیهان بود و به دلیل ریتینگ پایین این سریال خیلی زود تموم شد. بعد از این اتفاقات نسلیهان دیگه نگاهی متفاوت به نقشاش پیدا کرده بود و شروع به انتخاب شخصیت‌هایی کرد که از نظر روحی بهش نزدیک باشن. نسلیهان دوست داشت نقش شخصیت‌هایی رو بازی کنه که از آزمون‌های سخت عبور کرده باشن و تسلیم نشده باشن، تا اینکه دوباره به نسلیهان پیشنهاد بازی تو سریال عشق در روزهای اشغال رو دادن. حتی گفته شده بود که قرار بود بازیگر نقش اول رو کیوانش تاتلیتوق بازی کنه. زمانی که کادیر پرسیده بودن نظرت در مورد نقش جدید نسلیهان چیه، کادیر گفته بود به نظر من نسلیهان مثل گذشته به بازیگری علاقه نداره. اگه بچه دار بشیم دیگه به بازیگری بر نمیگرده چون انقدر درگیر بچه میشه و به بچه علاقه داره که وقتی برای بازیگری نداره. ولی خب تو همین مدت خبرهای خیانت کادیر هم کم نبوده و همیشه عکسای زیادی از کادیر با دخترهای دیگه تو بار و مهمونی دیده میشد. حتی خبر خیانت کادیر با همبازی سریال خودش و عکسای عاشقانه
عاشقانه‌شون همه جا پخش شده بود. بالاخره تو اواخر ماه می بود که قرارداد این سریال با شرکت تولید کننده به امضا رسید. قرار بود نسلیهان نقش یه دختر روس رو بازی کنه. فیلمبرداری این سریال هم قرار بود تو سال 2024 شروع بشه و تو سال 2025 پخش بشه، تا اینکه نسلیهان متوجه شد که بارداره و قراردادش رو لغو کرد. لغو قرارداد از طرف تیم تولید هم تایید شد که نسلیهان دیگه تو این سریال بازی نمیکنه و دنبال یه بازیگر جدید بودن. این خبر از یه نظر ناراحت کننده بود، چون نسلیهان باید چند تا پروژه رو به تعویق مینداخت و اون که همیشه عاشق کار کردن بود دیگه نمیتونست برای یه مدت تو پروژه های بزرگ و قوی دیده بشه. از طرف دیگه هم خبر بچه دار شدن نسلیهان خبر خوشحال کننده ای بود. بالاخره بچه نسلیهان و کادیر به اسم عزیز به دنیا آمد. بعد از تولد نسلیهان و کادیر با انتشار عکسای از پسرشون توی اینستاگرام لحظات شیرین مادر و پدر شدنشون رو با طرفدارشون به اشتراک گذاشتن. حالا که نسلیهان دوباره فرصت برگشت به تلویزیون و بازیگری رو داشت، گفته میشه که به نسلیهان برای بازی تو سریال جدید که اسمش زندگی آزمونه پیشنهاد داده بودن. الان کنان ایمرزیوغلو و افرا ساروجوغلو قراره با هم بازی بشن، ولی اول نقش اصلی رو به نسلیهان پیشنهاد داده بودن و تیم ساخت واقعا میخواسته که نسلیهان این نقش رو بازی کنه. یعنی کنان و نسلیهان قرار بوده زوج این سریال باشن، ولی نسلیهان این پروژه رو قبول نکرده بوده. ولی واقعا چرا نسلیهان همچین فرصت خوبی رو برای برگشتن به سریال رد کرده؟ داستان سریال در مورد یه دکتر موفق به نام دوان بوده که سالها پیش از خانواده‌اش فاصله گرفته. اون برای عروسی برادرش به محل زندگی خانواده‌اش برمیگرده. وقتی دوان برمیگرده، چاغلا که قرار بود نقشش رو نسلیهان بازی کنه، برای ارزیابی یا درخواست کار وارد شرکت خانوادگی میشه و از اینجا کم کم یه عشق و علاقه قرار بود بین چاغلا و دوان با بازی نسلیهان و کنان شکل بگیره. خب قطعاً که کادیر همونطور که بازی نسلیهان با انگین و براک ناراضی بوده، از بازی نسلیهان و کنان هم ناراضی بوده. وقتی یکی از گزارشگرها پیگیر دلیل عدم حضور نسلیهان تو این سریال بوده، کادیر گفته اون الان تمام وقتش رو برای مراقبت از بچه گذاشته، به خاطر همین نتونسته پیشنهاد سریال رو قبول کنه. همه ما فکر می‌کردیم برگشت نسلیهان با کنان ایمرزیوغلو میتونه یه شروع دوباره و قوی باشه، ولی فشارهای زندگی شخصی و اختلافات خانوادگی باعث شد نسلیهان تصمیم بگیره به طور موقت یا حتی دائم از بازیگری فاصله بگیره. بعضیا باور دارن که این یه حرکت عاشقانه بوده، یعنی نسلیهان ترجیح داده برای آرامش خودش و بچهش کنار بمونه و فعلا کاری به دنیای بازیگری نداشته باشه. ولی این درست زمانیه که نسلیهان تو اوج شهرت و درخششش بود. نسلیهان نه تنها بازیگری دور شد، بلکه مجبور شد همیشه خیانت‌های کادیر رو ببینه و سکوت کنه و تو ماه‌های اخیر شایعاتی در مورد اختلافات و حتی خیانت کادیر به نسلیهان مطرح بود. نسلیهان و کادیر تو واکنش به این شایعات عکسای عاشقانه و پیام‌های محبت‌آمیزشون رو تو شبکه‌های اجتماعی منتشر کردن که نشون بدن رابطه‌شون هنوزم پایداره. نسلیهان هنوزم یکم محبوب ترین بازیگرای ترکیه است، ولی به نظر میرسه دیگه قرار نیست تو هیچ فیلم یا سریالی بازی کنه. خیلی از طرفدارای نسلیهان باور دارن که کادیر لایق نسلیهان نبوده و حسادتش نسلیهان رو از آرزوی بچگیاش که بازیگری بوده دور کرده. اون حتی باعث به وجود اومدن یه سری اختلافات بین نسلیهان و خانواده‌اش هم شده و کادیر داره نسلیهان رو مجبور میکنه که هر روز کمرنگتر و کمرنگتر بشه، در صورتی که هنوزم بهترین کارگردان‌ها با پروژه‌های خوب سراغ نسلیهان میان، ولی نسلیهان نمیتونه که تو پروژه‌ای شرکت کنه. خب دوستان، حالا که پشت پرده این جنجال‌ها رو دیدیم، شما چی فکر میکنید؟ آیا نسلیهان دوباره به دنیای بازیگری برمیگرده یا تصمیمش جدیه؟ به نظر شما این ماجرا بیشتر عشق بوده یا فشار زندگی و اجبار؟ نظراتتون رو حتما برای من کامنت کنید، چون دوست دارم بدونم شما با این اتفاقات چه حسی دارید و نظرتون چی بوده. ممنونم ازتون که تا این لحظه ویدیو همراه من بودید. اگه دوست دارید که از آخرین اخبار و حواشی سلبریتی‌های ترکیه با خبر باشید، یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید. امیدوارم هر جا هستید شاد و سلامت باشید و تا درود دیگه، بدرود.